این روزا همه دارن درباره سریال بچه گوزن صحبت میکنن. شما چطور؟ خوش اومدید به کانال فرهنگی. من مصطفی فرهنگی هستم. امروز میخوام درباره سریال بچه گوزن با شما صحبت کنم. سریالی که خیلی دربارش داره صحبت میشه، خیلی بهش پرداخته میشه و من هم بدون اینکه بخوام نقد و بررسی روی این سریال داشته باشم، صرفاً میخوام این سریال رو بهانه‌ای قرار بدم تا به یک موضوع مهمتر بپردازم. پس مجبورم که یک کوچولو از خلاصه داستان بهتون بگم. اگر روی اسپویل شدن داستان حساسید و نمیدونید ماجرا از چه قراره، به نظرم با توجه به این جدول زمانبندی ویدیو بزنید جلو و این قسمت خلاصه سریال رو رد کنید تا برسیم به اون بخشی که قرار حرف اصلی من در این ویدیو باشه. اما خلاصه داستان سریال بچه گوزن. سریال بچه گوزن داستان مردی رو روایت میکنه به اسم دانی که عاشق نمایش طنزه و دوست داره در زمینه نمایش طنز و استندآپ کمدی فعالیت کنه، اما اوضاع اونجوری که خودش دوست داره پیش نمیره و مجبور میشه برای گذروندن زندگیش در یک بار کار کنه. یه روز زنی وارد بار میشه با یه چهره درهم و غمگین و غمزده و ساکت همینجوری روی صندلی میشینه بدون اینکه با کسی حرف بزنه. این دانی سریال ما نسبت به این آدم دچار ترحم میشه، دلش براش میسوزه و اون رو به یک نوشیدنی مهمون میکنه و همین ماجرا شروع یک سری اتفاقات ناخوشایند برای دانی میشه. درست از همین جا زن که اسمش مارتا هست توی سریال گو این که به مرد قصه ما میچسبه. هر جایی که دانی میره مارتا یا قبلا اونجا بوده و یا دنبال دانی میکرده و به نوعی دنبال کننده یا به قول فرنگی یا استاکر دانی بوده، جوری که دانی احساس ناامنی میکنه. I think one of us is gonna have to die now. نه با صحبت، نه با ترسوندن و نه با هیچ کار دیگه‌ای نمیتونه مارتا رو از این کارش، یعنی از تعقیب کردن مدامش، منصرف بکنه. مارتا به جز این کارها، یعنی به جز این تعقیب و گریزها، یه کار دیگه‌ای هم میکنه که روی اعصاب دانیه و دانی رو میترسونه. اون هم اینه که به وفور بهش ایمیل میزنه راجع به همه چیز. ایمیل های کوتاه و بلند، ایمیل های محبت آمیز و تهدید آمیز و مارتا تبدیل میشه به یه مزاحم، به یک تعقیب کننده که نمیشه پسش زد و نمیشه جذبش شد. در کنار این ماجراها دانی، یعنی مرد سریال ما، داره همچنان زور میزنه که توی ماجرای استندآپ کمدی و نمایش طنز یه چیزی بشه، ولی خب اصلاً اوضاع بر وفق مرادش نیست. اتفاقی یک مردی رو میبینه و یک شرایطی بین این دو مرد به وجود میاد که دانی فکر میکنه که اوکی، این مرد میتونه پل موفقیت من باشه، در حالی که در واقع اون مرد چیزی نیست جز عامل سقوط دانی. کسی که به بهانه کار مشترک دانی رو به خونش دعوت میکنه، مواد میزنن و با دانی، یعنی شخصیت اصلی سریال، در حالی که بیحال و بیهوش و ناتوان یه گوشه ای افتاده، یه رابطه بدون رضایت برقرار میکنه. این دو بحران، یعنی اون مارتا، اون زن استاکر تعقیب کننده، و این ماجرا که الان براتون تعریف کردم، یعنی مردی که میتونست کمک کننده دانی باشه ولی تبدیل شد به یکی دیگه از آزارگرهای مرد، این دوتا شخصیت و این دوتا شرایط سخت دانی رو به مرز فروپاشی و بحران سوق میده. حالا داستان یه پایانی داره که اگر خواستید حتما خودتون میرید و تماشا میکنید، ولی نکته جالب این ماجرا اینه که
اول این سریال روی صفحه نمایش نوشته میشه که این سریال بر اساس یک داستان واقعی نوشته شده و گفته شده که بعد از تماشای این سریال خیلی ها افتادن ببینن که اون کسی که در دنیای سریال اسمش مارتاست در دنیای واقعی کیه و خیلی ها رو به اشتباه فکر کردن که این میتونه مارتای واقعی باشه که هر دفعه عوامل سریال گفتن که نه خیر فلانی مارتای سریال بچه گوز نیست. اما اخیراً در یک برنامه تلویزیونی گویی که مارتای واقعی پیدا شده و رفته مصاحبه کرده و تقریباً همه چیز رو تکذیب کرده و این موضوع که مارتا تعقیب کننده اون فرد بوده، آزارش داده و بهش ایمیل های بیشمار زده، همه رو تکذیب میکنه. میگه من بهش ایمیل زدم ولی نه این همه، مثلا باهاش قرار گذاشتم یا مثلا با همدیگه نوشیدنی چیزی خوردیم ولی اساسا اینجوری نبوده که فلانی توی سریال تعریف میکنه. حالا این وسط یه چیزی پیش میاد، این که این وسط این زن داره راست میگه یا اون مردی که نویسنده و بازیگر اصلی سریاله؟ آیا این زن انقدر قدرتمند هست که بتونه واقعیت رو اینطوری کتمان کنه و زیر سوال ببره؟ و یا اون بازیگر و نویسنده سریال انقدر روانی هست که بخواد واقعیت رو وارونه جلوه بده؟ از این بابت این سریال من رو یاد کتاب سیبیل انداخت که قبلا ویدیوشو ساختم. اینجا لینکش رو براتون میذارم، اگر دوست داشتید ببینید و اگر خوشتون اومد کتابش رو هم بخونید. اونجا هم تقریبا تا پایان داستان معلوم نیست که کی داره اشتباه میکنه، کی داره راست میگه، کی داره دیوونه میشه، کی عاقله. ولی این اصلا مهم نیست. من میخوام از این سریال یه استفاده کنم و توجه ها رو به سمت دیگه ای جلب کنم و اون مسئله آزار مردانی که دارن آزار میبینن. میخوام بگم حواسمون به مردهای دور و برمون و آسیبهایی که ممکنه ببینن باشه. این حساسیت و این مراقبت تا حدودی درباره خانوم‌ها رعایت میشه. یعنی خیلی ها حواسشون به این هست که طوری رفتار نکنن که آسیبی به خانوم‌ها وارد بشه، یا حتی اگر رعایت نکنن دست کم میدونن که این حساسیت در نگاه عموم مردم وجود داره. تا حدودی این توجه عمومی با یه چیزی مثل جریان میتو همه‌گیر شد. اما آیا همه‌گیر شدن جریان میتو معناش این هست که مردها نیازی به توجه و مراقبت ندارن؟ یعنی واقعاً هیچ زنی نبوده که بخواد به مردی تعرض کنه؟ هیچ زنی نبوده که از حریم شخصی یک مرد عبور کنه و به اون مرد به نوعی تعرض کنه؟ مردها حتماً آسیب پذیرن، چه در مقابل بعضی زنها و چه در مقابل برخی همجنسان خودشون. یعنی مردها هم از زنها ممکنه آسیب ببینن و هم از مردها. من فکر میکنم این واقعیت وجود داره که خانومها حداقل بین خودشون امکان صحبت کردن، امکان درد و دل کردن و قضاوت نشدن رو تا حدودی دارن. اما این موضوع درباره آقایون به نظرم به نسبت بسیار زیادی کمتر و محدودتره. مردهای قربانی حتی بین خودشون هم خیلی جایگاه امن و مطمئنی برای صحبت کردن، درد و دل کردن، چه میدونم، باور شدن، قضاوت نشدن و از این چیزها ندارن، یا دست کم اندازه خانوم ها ندارن، یا اگر دارن واقعا محدوده، خیلی محدوده. من نمیگم که مردها هم بیان یه جریان میتو را بندازن و اونها هم بگن که در کودکی و بزرگسالیشون چه آزارهایی دیدن. اما امیدوارم که امنیت روانی همه دنیا، نه فقط ایران،
به سمت و سویی بره و به نقطه‌ای برسه که مردها هم بتونن مسائل خودشون رو راحت و بدون لکنت بیان کنن، بدون اینکه ترسی از چیزهای مختلفی مثل طرد شدن، قضاوت شدن و از این چیزها داشته باشن. و امیدواری اصلی من اینه که دنیا روزی رو به خودش ببینه که کسی به کسی آسیب و آزاری نرسونه. تا بعد.